سال 2025 تا اینجاش که خیلی خوب نبوده. فیلم‌های خیلی جالب و جذابی نداشتیم. کلی هم فیلم اومده که ما رو ناامید کرده. ولی یه ولی بزرگ داره. در ادامه سال منتظر چه فیلمایی باشیم؟ توی این 4-5 ماهی که مونده سال 2025 تموم بشه، کدوم یک از فیلم‌ها قراره ما رو سورپرایز کنن؟ توی این برنامه کلی از این فیلم‌ها رو بهتون معرفی میکنم. پس بشینید تا آخرش ببینید. خوش اومدید به مووی دیلر. همونجور که گفتم سال سینمایی خیلی خوبی نبود. خیلی از فیلم‌ها هستن که تریلرشون رو می‌بینیم، از اینا میشنویم، انتظارشون رو می‌کشیم. اون بازیگر یا کارگردان خاصی که می‌خوایم توش بازی کردن یا ساختنش، ولی وقتی که میان اونجوری که باید شاید ما رو سورپرایز نمی‌کنن. نمیدونم چرا. به خاطر سنمونه، به خاطر محیط، به خاطر موقعیت زندگی و به خاطر خیلی چیزای دیگه هستش. ولی یه ولی بزرگ داره. همیشه فیلم‌های جذاب، فیلمایی که داستان محورن، فیلمایی که برای اسکار میرن توی این قسمت از سال میان. فستیوال ونیز، فستیوال تورنتو شروع میشه و فیلمایی که قراره برن برای اسکار. توی این ویدیو میخوام خیلی کوتاه بهتون مهمترین فیلمایی که قراره توی این چند ماه اکران بشه رو معرفی کنم. پس یادتون نره برام بنویسید منتظر کدوم یک از فیلم‌ها هستید تا آخر سال. یه نکته دیگه، فیلمایی که بهتون معرفی میکنم قطعاً تا آخر سال اکران میشن. فیلم‌های دیگه‌ای هم هستن که توی فستیوالا میان، ولی اینی که توی این چند ماه اکران بشن دقیقاً تاریخش معلوم نیست. پس برو بریم. اولین فیلم مهمی که میخوام بهتون معرفی کنم ویکد شماره 2. دقیقاً ادامه فیلمی که سال قبل اومد. ماها خیلی نپسندیدیمش، ولی امریکایی‌ها خیلی فیلمو پسندیدن. خیلی فروش کرد و چندین کاندیده اسکار هم براش آورد. چه بخوایم چه نخوایم فیلم مهمیه. این فیلم تو پاییز امسال شماره 2 اکران میشه. فیلم دیگه ای که خیلی منتظرش هستیم فرانکشتاین به کارگردانی گیلرمو دل توروه. یه ویدیو ساخته بودیم راجع به فیلم‌های ترسناکی که انتظارشو میکشیم تو سال 2025. این بالا هم لینکشو میذارم. اونجا کمی راجبش توضیح دادیم. الان پوستر و تریلر فیلم هم اومده و قسمت‌های ازش رو می‌بینیم. میدونم که خیلی طرفدار دل تورو هستید. این فیلم هم خیلی برای من جالب و جذابه. یه فیلم دیگه که توی مهر ماه امسال میاد بلک فون، تلفن سیاه شماره 2 به کارگردانی همون کارگردانی که فیلم شماره 1 رو ساخته بود، اسکات دریکسن. توی خلاصه داستان این فیلم اومده که دقیقاً داستان فیلم 4 سال بعد از قسمت اول اتفاق میفته. ایتان هاک برگشته، همه اون شخصیت هم هستن. مطمئناً فیلم قراره ترسناکتر باشه، خونی‌تر باشه و شاید جذاب‌تر. یکی از اون فیلم مورد انتخاب. فیلمی که از روی بازی‌ها ساخته شده. بله، مورتال کامبت بعد از سالها شماره 2 امسال اکران میشه. خیلی منتظرش بودن. کسایی که ویدیو گیمشو بازی کردن همه ازش خاطره دارن. پس امسال منتظر مورتال کامبت هستیم با شخصیت جانی کیج و همه شخصیت‌های دیگه‌ای که توی بازی هستن. خیلی خشن‌تر، خیلی خونی‌تر و همه عوامل قول دادن که فیلم ساخته شده که قطعاً از فیلم اول خیلی بهتره. ما هم انتظارشو میکشیم. پس طرفدارای گیم منتظر مورتال کامبت 2 باشید. Oh shoot, lightning bolts. This shit's got nothing to do with me. اتوبوس گم شده، لاست بوس، با بازی متیو مکاناهی و کارگردانی پول گرینگراس. کسی که چندین فیلم داره که بر اساس داستان‌های واقعی ساخته شده. یونایتد 93، گرین زون، کاپتان فلیپس و همین فیلم اتوبوس گم شده. داستان راجع به اتوبوسیه که یه تعداد از دانش آموزای یه دونه مدرسه رو سوار میکنه و اونا رو از آتش سوزی توی کالیفرنیا نجات میده. امیدوارم فیلم جالبی باشه. فیلم توسط اپل تیوی پلاس پخش میشه و همه میتونیم همزمان ببینیمش. یکی از فیلمایی که خودم خیلی انتظارش میکشم، No Other Choice، راه دیگه ای نیست، انتخاب دیگه ای نیست، به کارگردانی کارگردان شهیر کره‌ای پاک چان ووک بزرگ.
این فیلم ریمیکیه از روی یه فیلم فرانسوی به نام تبر به کارگردانی کاستاگاوراس. داستان خیلی جالبی داره. کارمند یک اداره بعد از حدود 15 سال کار توی اون شرکت از اونجا اخراج میشه و وقتی که قراره توی شرکت دیگه استخدام بشه چندین نفر رو رقیب خودش میدونه و برای اینکه رقیباش از سر راه برداره کمر به قتلشون میبنده. شما فکر کن داستان به این جذابی و جناب پارک چان ووک کارگردان اولد بوی بسازه، چه فیلم جذابی میشه. فیلم قراره توی فستیوال ونیز اکران شه. امیدوارم که نقدای خوبی بگیره. ما که مسلماً فیلمو میبینیم. Now You See Me، حالا تو منو میبینی، با بازی جسی آیزنبرگ، وودی هارلسون و چندین بازیگر دیگه. سومین فیلم از این مجموعه امسال اکران میشه. کارت بازی، ورق بازی، کلی حرکات شعبده بازی و این بار یه دزدی بزرگ الماس. امیدوارم فیلم سرگرم کننده ای عذاب در بیاد. تو پاییز امسال. فیلم دیگه ای که کنجکاوم ببینمش اسمش هست سفری باشکوه و پرماجرا. A Big Bold Beautiful Journey به کارگردانی کوگونادا و بازیگری کالین فارل و مارگو روبی. فیلم داستان دو غریبه است که توی مراسم عروسی به هم نزدیک میشن و وقایع خیلی جالبی حول و حوششون شکل میگیره. تریلر خیلی جالب و جذابی داشت. بازیگرا هم که دیگه از این جالبتر. پس امید داریم. به این یکی هم امید داریم. No matter who you are in your life. یکی از اون کارگردانایی که فوق‌العاده کمکاره و من همیشه کاراشو دنبال میکنم لین رمزیه، خانم انگلیسی که فیلمای خیلی جالب و جذابی داشت. آخرین فیلمی که ساخت تو واقعا اینجا نبودی، با بازی واکین فینیکس بود. امسال فیلمی داره که تو فستیوال کن هم نمایش داده شد به نام بمیر عشق من، با بازی جنیفر لارنس و رابرت پاتینسون. داستان زنونه‌ای داره. بازی جنیفر لارنس هم شنیدم فوق‌العاده جذاب از آب در اومده. پس این هم از اون فیلماییه که امسال انتظارشو میکشم. Highest to Lowest از عرش به فرش به کارگردانی اسپایک لی و با بازی دنزل واشنگتن و رپر معروف ایسپ راکی. این پنجمین همکاری دنزل واشنگتن با اسپایک لیه و فیلم یه برداشتی از فیلم خیلی معروف آکیرا کوروساوا به نام های اند لو. توی نمایشی هم که توی فستیوال کن داشت منتقدا از فیلم خوششون اومد و منم امیدوارم که فیلم خوبی از آب در بیاد. این فیلم هم توسط اپل تیوی پلاس پخش میشه. حدوداً 1 ماه دیگه میاد و هممون میبینیم. یکی دیگه از فیلمایی که امسال قراره بیاد و احتمالاً کاندید اسکارم میشه تو چند تا شاخه، فیلمیه که بر اساس زندگی بروس اسپرینگستین خواننده راک امریکایی ساخته شده. به کارگردانی اسکات کوپر و بازی جرمی آلن وایت، همین بازیگر معروفی که سریال خرس رو ازش میبینید و امسال فصل 4مش اومد. داستان تمرکز داره رو ساخت یکی از معروفترین آلبومای بروس اسپرینگستین به نام نبراسکا که تو سال 1982 ساخته شد. مسلما فیلم‌های زندگی نامه‌ای که توی پاییز اکران میشن احتمال کاندیدی حداقل برای بازیگر نقش اولشون هست و اینم از اون قضیه مستثنا نیست. بعد از سالها فیلم ترون برگشته با بازی جرد لتو، جف بریجز و این بار هوش مصنوعیه که میاد تو ماجرا. تریلر خیلی خیلی جذابی داشت. یکی از اون اکشن‌های سایفایی که امسال باید منتظرش باشیم. امیدواریم که فیلم خیلی خوبی از آب در میاد و موسیقی گروه 9 ایچ نایلز یکی از بهترینا. اونا بیشتر مواقع با دیوید فینچر کار میکنن ولی این بار اومدن و جای گروه دفت پانک رو گرفتن که توی فیلم قبلی موسیقی فیلم رو درست کرده بود. پس ترون فیلمی که تو ماه آبان اکران میشه. خب این همه فیلم معرفی کردیم ولی مگه میشه پاییز باشه و انیمیشن نداشته باشیم؟ زوتوپیا شماره 2. هر اتفاقی که تو فیلم اول افتاد این بار فکر کنم بزرگتر و خنده‌دارتر باشه. حالا باید دید اون خرگوش و اون روباه که قراره با هم همکاری کنن این دفعه سر از کجا در میاره. تو خبرها اومده که شخصیت بد داستان یه ماره، سنیک. باید دید چجوری میشه فیلم. من که مطمئنم
انیمیشن جالبی از آب در میاد. I have to help my family! Cannonball! یکی دیگه از فیلمایی که قرار منتظرش باشیم و تو فستیوال ونیز و تورنتو هم اکران میشه، فیلم جدید آقای یورگوس لانتیموس که توی ایران خیلی طرفدار داره. این بار هم دوباره با اما استون و جسی پلومون کار میکنه. خیلی هم پرکار شده. تقریبا هر سال داره فیلم میسازه. این سومین سالیه که داره به طور پیاپی فیلم میسازه. داستانم مثل همیشه داستان عجیب. چیز زیادی نمیشه راجع بهش گفت. تریلرش هم عجیبه. فقط اینو بدونید که آقای یورگوس لانتیموس یه دونه فیلم داره و قراره تو پاییز امسال اکران بشه. یه فیلم زندگی نامه دیگه به نام اسمشینگ ماشین به کارگردانی نه برادران سفتی، یکی از برادران سفتی. این بار با متفاوت در این بازی دوین جانسون یا همون راک قراره سر و کار داشته باشیم و در کنارش امیلی بلانت هم هست. این فکر کنم اون بازی باشه که سالها و سالها دوین جانسون منتظرش بوده. باید دید راک توی این نقش میدرخشه یا نه. پس اسمشینگ ماشین یکی از مورد انتظارترین فیلم های امسال به کارگردانی یکی از برادران سفتی. میشه گفت مهمترین کارگردان اسکاندیناوی الان یواکیم تری است با فیلمی که چند سال پیش داشت، بدترین آدم دنیا. امسال یه فیلم خیلی جذاب داره به نام ارزش عاطفی با بازی ستلان اسکارسگارد، ال فنینگ و همون خانم نروژی که توی فیلم بدترین آدم دنیا بود. فیلم جایزه بزرگ هیئت داوران فستیوال کن آورد. همه میگفتن که این فیلم باید برنده جایزه اصلی باشه یا همون نخل طلا، ولی نخل طلا به جعفر پناهی رسید. حالا ما که هیچ کدوم از فیلم‌ها رو ندیدیم، چند ماه دیگه میاد، خودتون قضاوت کنید. مطمئنا فیلم یکی از مورد انتظارترین هاست و قطعاً توی اسکار امسال چند رشته کاندید میشه. پس فیلم ارزش عاطفی به کارگردانی یواکیم تری. میدونم خیلی فیلم ها زیاد شد. شاید پیش خودتون بگید کی میخواد این همه فیلم رو ببینه؟ دست نگه دارید. این چند تا فیلم آخر رو دیگه نمیشه از دست داد. فیلم دونده رانینگ من به کارگردانی ادگار رایت و با بازی گلن پاول و جاش برولین. این فیلم بازسازی فیلمیه که آرنولد شوارزنگر تو دهه 90 بازی کرده بود. ادگار رایت هم که هممون میشناسیم. شاون آف د دد، بیبی درایور، هات فاز. کارگردان محبوب خود منه. امیدوارم که این فیلم خوب در اومده باشه. تریلرش که خیلی جالب و جذاب بود. پس یکی دیگه از مورد انتظارها رانینگ من. سه تا فیلم بیشتر نمونده که بهتون معرفی کنم و قطعاً اینا از مهمترینای امسال هستن. چند تا فیلم قبل‌تر گفتم که فیلمی به کارگردانی یکی از برادران سفتی ساخته شده. این بار فیلمی به کارگردانی اون یکی از برادران سفتی. بله، تو یک سال 2 تا برادر، 2 تا فیلم مجزا. این بار فیلمی به نام مارتی سوپریم با بازی تیموتی شالامه. هیچ عکس یا تریلری هنوز از فیلم بیرون نیومده، ولی خب داستان فیلم خیلی جالب و جذابه. اینجا ما با زندگی نامه مارتی رایزمن، یکی از اسطوره‌های پینگ پونگ امریکا طرفیم. باید دید این برادر سفتی چیکار کرده. خیلی برای خودم جالبه که 2 تا برادر تو یک سال 2 تا فیلم مجزا و هر دو هم فیلم‌های زندگی نامه‌ای. کدومش موفق ترن؟ شما بگید. سال خوب چه سالیه؟ سال خوب سالیه که پول توماس اندرسون فیلم بسازه. بله، آقای اندرسون برگشته با فیلم One Battle After Another. اسمش هم خیلی جالبه. جنگی بعد از دیگری با بازی لئوناردو دیکاپریو، شامپن و بنیسیو دل تورو. داستان جالب، پوستر جالب، تبلیغات جالب، همه چیه فیلم جالبه. اطلاعات و اخباری هم که از فیلم داره میاد خیلی ضد و نقیضه. نمیدونیم فیلم چجوری از آب در میاد. بودجه خیلی زیادی براش خرج شده. همکاری لئوناردو دیکاپریو بعد از سالها با پول توماس اندرسون. به نظر خودم یا فیلم فوق‌العاده موفق میشه یا فیلم با سر زمین میخوره. ولی نمیشه اینو کتمان کرد که آقای پول توماس اندرسون یکی از مهمترین و بزرگترین کارگردانای زنده سینماست. پس بریم ببینیم این کارگردان این بار چیکار کرد. و به نظر من
مهمترین فیلمی که قراره توی این چند ماه اکران بشه، بله، آواتار قسمت سوم به کارگردانی جیمز کامرون. چیز زیادی راجع به فیلم نمیشه گفت به غیر از چند عکس و یه تبلیغ که راجع به فیلم اومد و اینکه داستان توی همون سیاره میگذره. احتمالاً فیلم خشن‌تره، احساسی‌تره، صحنه‌های خیلی جالب و جذاب‌تری باید داشته باشه. پس ببینیم جیمز کامرون بزرگ چیکار کرده این بار با سومین فیلم آواتار. ممنونم از تک تکتون که منو پیگیری میکنید، ویدیوها رو میبینید تا این آخرش. لایک و سابسکرایب کنم که میدونم یادتون نمیره. به دوستاتونم که میدونم معرفی کردید. اون زنگوله رو هم که میدونم زدید. پس تا برنامه بعدی